ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد. خداوند را سپاسگزار تو هستیم ای پدر آسمانی که امروز ما رو مقدس شمردی در عیسی مسیح خداوند. از تو سپاسگزاریم ای پدر آسمانی که ما رو مهر فرزندخواندگی زدی با خون عیسی مسیح خداوند. از تو سپاسگزاریم که تو ما رو عادل شمردی در خون عیسی مسیح. ممنونتیم ای پدر آسمانی که آسمان و زمین تو امروز برای ما کار میکنه. متشکریم ای پدر آسمانی که وارث وعده های تو هستیم در عیسی مسیح خداوند، در زمین و در آسمان. متشکریم که تو تمامی چیزها رو به نیکویی و برای خیریت ما آفریدی ای خداوند. امروز ای پدر جانهای ما تو رو شکر میکنه، جانهای ما تو رو ستایش میکنه ای پدر آسمانی. در روح القدس به حضور تو ای پدر آسمانی، به پای تخت پرفیض تو ای پدر شکر میکنیم تو رو ای خداوند. شکر میکنیم که فرزندان تو هستیم. فخر ما ای پدر آسمانی قدوس در عیسی مسیح خداوند است. فخر ما تویی ای پدر، ای پادشاه جلال. جلال میدیم نام قدوس تو را ای پدر آسمانی. تسبیح میخوانیم نام تو را ای پدر آسمانی. جلال بر نام پاک و قدوست در عیسی مسیح خداوند. آمین.